با عرض درود خدمت خانم احدی. خانم احدی، از اینکه در فرانکفورت می‌بینیمتون بسیار خوشحالیم. لطفاً بفرمایید که دلیل حضورتون امروز در مقابل مرکز تروریستی جمهوری اسلامی در شهر فرانکفورت چی هست؟ همه خبر دارند که الان جمهوری اسلامی در شهرها و کشورهای مختلف در سراسر دنیا جشنهایی را سازمان داده در کنسولگری‌ها و سفارتخانه‌هاش یا خانه‌های ترور خودش، برای اینکه جشن بگیره روی کار اومدن خودش رو. و ما اینجا الان این تظاهرات اومدیم تا بگیم که اولا به نظر من باید این رو خیلی واضح به زبان‌های مختلف به زبان اون کشورها گفت که حکومت اسلامی نتیجه انقلاب مردم علیه دیکتاتوری پهلوی نبود، نتیجه سرکوب اون انقلاب بود. حکومت اسلامی با اعدام اومد سر کار، با حجاب اومد و تا همین الانش هم داره میکشه، ترور میکنه. یه حکومت فاشیسته و مردم ایران دارن علیهش مبارزه میکنن. پیامتون برای اعدام‌های اخیر که شدت داده و داره جوانان رو بی‌دلیل بیگناه به چوبه‌های دار میسپره چی هست؟ پیام من به اولا در وهله اول به خانواده کسایی هست که اخیراً جمهوری اسلامی اونا رو اعدام کرده. ما صمیمانه به اونا تسلیت میگیم، ولی در عین حال میگم که یه مبارزه علیه اعدام وجود داره در ایران و در سراسر جهان که باید این مبارزه را گسترده تر کرد برای جلوگیری از اعدام‌های بیشتر، برای نجات جان انسان‌ها و برای سرنگون کردن حکومت اسلامی ایران. من اطلاع دارم که شما کارزاری رو هم ترتیب دادید و همچنان مستمر دارید ادامه میدید، مثل اینکه اراده‌ای دارید بر اینکه این کارزار رو بین المللی در مجامع بین المللی ادامه بدید و به سیاستمداران گسترشش بدید و از اونها خواستار پیگیری‌های عملی باشید. در مورد آنها توضیح میدید؟ بله، این کارزاری هست علیه اعدام‌ها در ایران از طریق تظاهرات ها و در این حال از طریق کار لابیستی پیش میره. ما امضای صدها نماینده پارلمان را گرفتیم، 10 ها نهاد رو، و هدفمون این هست که فشار بیاریم به دولت ها که مماشاتشون با جمهوری اسلامی رو تمام کنن. بسیار ازتون سپاسگزارم و خوشحالم که اینجا میبینمتون. خیلی ممنون. مرسی.